السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وطندارای نهایت عزیز و گرانقدر که همیشه گزارشات ما را از طریق تلویزیون آریانا میبینین، از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا میبینین و چینل افغاندیلی که بیشتر رفیقا و دوستا مرا در این چینل یوتیوب که او هم مربوط به تلویزیون آریانا میشه تعقیب میکنین. وقت هم شما بخیر باشه. خوشحال هستم که یک روز دیگه در خدمت شما قرار گرفتیم و میخواهیم که امروز یک گزارش متفاوت بر شما داشته باشیم. گپای ما میخواهیم که خیلی کوتاه بگیرم. تصویری که شما میبینین در پشت سر ما شاید در اول گزارش هم دیده باشین. ما با یکی از چهارراهی های مشهور و مطرح در سطح کابل هستم. چهارراهی ملک اصغر، شاروالی کابل در این قسمت. یعنی جایی که همیشه بیایی 20 دقیقه و نیم ساعت خو در اینجا میمانی تا که راه باز شوه و تو بری به طرف مقصد که میخوایی اونجا بری. اما اصل هدف و مقصد ما اینجا ای که چی است، حالا اینجا که استاد شما میفهمین دیگه. ریاست عامه کتابتونون و ریاست کتابخانه های عامه. کتابخانه جایی است که واقعا انسان میسازه. امروز شما هر شخصیت، چه نظامی باشه، چه ملکی باشه، چه شاعر باشه، چه نویسنده، یعنی این شخصیت ها را که شما میبینین، این هر شخصیتی که از در هر بخش نام نمیگیرم. اگر نام بگیرم شاید وقت را زیاد میگیره. همیشه امی کتابخانه ها ساخته. با این بچه صحبت کردیم، گفتیم بیا که بریم ببینیم که این وضعیت کتابخانه عامه چگونه است، از چه قرار است. در کل او تو کدام گپ ما فکر نمی کنم که باقی مانده باشه. یک جای میریم امروز به امی ریاست کتابخانه های مرکز یا کتابخانه عامه مرکز بگویم. اینجا میریم و یک موضوع دیگر که راستی بگویم یکی از کتابخانه های مشهور و مطرح در سطح افغانستان و جایی که در سال یگانه کتابخانه مشهور و در سال 1345 هجری شمسی در دوران حکومت پادشاه وقت ظاهرشاه این کتابخانه ایجاد شد. بیاییم که یک جای منتها امروز کوشش کنید که زیاد حوصله داشته باشیم. من میفهم گپ از کتاب که میشه باز کلک یک رقم تیر خودم میره. هر که آب از دم شمشیر خورد نوشش. ارتباط کتابخانه های عامه بخصوص مرکز با کتابخانه های ملی و بین المللی چگونه است؟ ګاونډي هیوادونو ایران سره، ترکیه سره، قطر سره او د بعضو نور دوستو هیوادونو سره ارتباطات قایم کړي دي. در مجموع چند تالار داره کتابخانه مرکز؟ شاه مولای غازی
تصمیم میگیرن که باید ما یک کتابخانه ملی داشته باشیم. استادای سرشناس مثلا صوفی صاحب اشقری همیشه می آمد، حیدری وجودی خودش همیشه بود. قدیمی ترین اثری که ما اینجا پیش خود داریم شمس النهار است که در تاریخ گفته شده که اولین جریده است که در افغانستان به نشر رسیده. کتابخانه در حقیقت مغز یک جامعه است. ما به داخل کتابخانه مرکز هستم، کتابخانه عامه مرکز. قبل از اینکه به دیگه بخشا یا تالارها بریم صحبت بکنیم با مسئولین از تغییرات، از اینکه در این کتابخانه چقدر کتاب است، محتویات کتاب ها چی است، خلاصه گپ های خیلی زیاد داریم. اما من خواستم که در بخش توزیع کتاب بیم. یک کسی که تازه میخواد بیا یک کتاب را از کتابخانه عامه بگیره، به گونه امانت یا به طور امانت مطالعه کنه، باز پس بیاره بته. اما پروسش میخوایم که برای شما آقای عبدالاحمد صدیقی مسئول بخش توزیع کتابخانه عامه مرکز برای ما بگوین که چگونه است اون پروسش که شما بلد شین. کسایی که بلد نیستین بیاین یگان کتاب بگیرین مطالعه کنین. قربانتان شم تا کی دیگه مطالعه نکنین. صدیقی صاحب خسته نباشید. خوش آمدین به کتابخانه عامه. دیگه آمدن شما رو خوش آمدید میگیم. البته بخش توزیع کتاب برای کسایی است که وقت مطالعه را در تالار ما نداشته باشند، بخواهند کتاب از جا به امانت ببرند. یعنی دیگه تالارهای ما ضرورت به کارت عضویت کتابخانه ندارد. هر وقت که مراجعین ما خواسته باشند میتونن بیان اینجا، از هر بخش خواسته باشند کتاب دیده میتونن، خوانده میتونن، منتها برده نمیتونن. یگانه بخشی که کتاب به امانت به مراجعین میته بخش توزیع کتاب است. به خاطر عضویت کتابخانه، کسایی که عضویت کتابخانه را میگیرن اول باید یک فرم داریم ما، فرم کارت عضویت. این فرم طی مراحل میکنن. قسمت اول از این فرم اطلاع شخصی خود میرسونن. قسمت بعدیش که است مرجع تصدیق کننده است. در هر جایی که کار میکنن، اگر متعلم هستند، محصل هستند یا کارمند هستند یا یک شهروند عادی هستند، امی فرم برای ما خانه پوری میکنن، کاوی تذکره خود همراه عکس بر ما میارن، ما تو یک کارت عضویت برشون جور میکنیم. این قسم یک کارت عضویت جور میشد. بعد به اساس این کارت عضویت میتونن یک کتاب بر 15 روز از اینجا به امانت ببرن. 16 روز نمیشه؟ 16 روز هم میشه، البته در صورت که کتاب ختم نکرده باشه مطابق همون طرز العمل ما. در صورت کتاب در 15 روز خلاص نکنن باز میشه اینجا بر ما مراجعه میکنن. کس اگر همون کتاب کس دیگه نخواسته باشه باز میشه برشون برای یک دوره دیگه هم تمدید شود. بسیار زیاد تشکر. 30 روز دیگه میشه. درست بخیر باشه. یعنی پروسش به همین شکل است. پروسش به همین شکل. بگی همون یک فرم برای ما میگی یک قلم بده، اجازه است که ما را کارت میتن نمیتن دیگه چرا ها؟ هیچ مشکلی نداره. صحیح است. خب این اینجا دیگه بخیر یک معلومات را که نیاز است مقصد مقاصد باز معلومات نمیتون امکان داره. هیچ کدوم گپ نیست ان شاء الله بدون کدوم. خیر باشه. شوخی میکنم. خیر باشه. من اینجا یک فرم خانه پوری میکنم که من هم یک کارت داشته باشم. باز شما هم به همون دلیل من این سوال داشتم که بعد اینجا بیاین. کس این چقدر خوب است کسایی که اینجا مطالعه کردن نمیتونن، مشکل دارن، بیاین بگیرن. باز یک گپ دیگه است که تا بار خود کس نشده که کسی کتاب برده باشه و اما تو یک رقم اون مسئله و رقمی برده باشی. کسایی که اگر کتاب میبرن و پس نمیارن باز اون مرجع اونا رو تصدیق میکنه، ما مکتوب بر از اون مرجع نشته میکنیم. باز از اونها میخوایم که هر کسی که کتاب برده باشه و امروی ما همکاری میکنن، نفر بر ما حاضر میکنه و کتاب خود ما پس میگیره. درست. کتابای کتابخانه عامه که هست ملکیت عامه است. تمام مردم دی حق دارن و به خاطر از اینکه کتاب ضایع نشود باز هم تو یک پروسه داره. ولی نگهداریش باز وظیفه ماست. نگهداریش، حفاظت و نگهداریش وظیفه ماست. بسیار تشکر. اگر کتاب نآورد نفر باز مرجعی که تصدیق کرده یا تضمین کرده دیگه از یخن از ما میگیرن. بسیار زیاد تشکر. خوش شدم. بسیار زیاد تشکر. ما با عزت باشید. من می فرم خانه پوری میکنم، شما تصویرها رو ببینید.
تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما هستین. من این لحظه به دفتر قاری صاحب عبیدالله حنیف هستم، رئیس کتابخانه های عامه. سوالای من خیلی زیاد است اما کوشش میکنم که مهمایش از رئیس پرسان بکنم. تشکر از اینکه برای ما وقت دادی حنیف صاحب. من تشکر من ستاسو څخه او زه تاسو ستاسو همکاران او ستاسو د برم ټول دنیا ته خپل سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. بسیار زیاد تشکر. اول سوال ما این است که چه مدت زمان میشه که شما به ریاست کتابخانه های عامه را به عهده دارید؟ تقریبا 2 کال او څو میاشتې تر زه راغلی خدمت کوم. 2 سال. ای که چه تغییرات آمده این سوال میمونم که سوال آخر باشه، ولی بیایم ابتدا پرسان بکنیم که در مرکز و ولایات در مجموع چند کتابخانه فعال موجود است؟ د افغانستان په مرکز او ولایتونو کې ټول تقریبا فی الحال 9 کتابخانې موږ لرو چې دغه 200 کال ایجاد شولې. دې کال کې 2 کتابخانې مرکز کې ایجاد کړلې او ټول الحمدلله فعالیت کوي او دوی د پر ان شاء الله د کار زمینه ټول ان شاء الله کوم مشکل نه لري. درست، یعنی فعال است. کسی که بخواد کتاب بخونه کارتش داشته باشه یا کارت بره بگیره میتونه که کتاب بگیره، یعنی برای مردم باز است دیگه. بله، خو متاسفانه په د څو شکل د کار نه دی شوی. بعض مشکلات وو د افغانستان په عامه کتابخانو کې د کتابونو ډیره کمی وه او د وخت کې وزیر چې محترم خاص متوجه دی، موږ ته هدایت هم راکړي دي او زموږ ورته خاص توجه ده چې د دوی د کتابونو ضرورتونه پوره کړو. په تیر کال کې موږ 11,000 کتابونه ولیږل د ریاست لخوا او سږ کال 14,000 کتابونه توزیع شول. بسیار تشکر. ارتباط کتابخانه های عامه بخصوص مرکز با کتابخانه های ملی و بین المللی چگونه است رئیس صاحب؟ ارتباط دارین و اگر ارتباط خوب باشه چقدر خوب است؟ چقدر میتونه تاثیر خوب داشته باشه؟ متاسفانه چې د جهان د کتابخانو سره موږ ارتباط نه لرو چون کې مخکې دا ارتباط نه دی قایم شوی، قبل نشده. د جهان په سطح کتابخانې خپل یو اتحادیه لري چې په جمهوریت کې دغه کار نه دی شوی. اوس چون کې رسمیات دي نو دا یو خنډ دی موږ دپاره چې اگر که بعض ډېرو هېوادونو سره موږ رابطه کړې ده خو دوی دا عامل دا خبره کوي چې دلته رسمیت نشته، اوس اړیکې نه نیول کېږي. خو دې باوجود موږ د ګاونډي هېوادونو ایران سره، ترکیې سره، قطر سره او د بعضو نور دوستي هېوادونو سره ارتباطات قایم کړي دي او دوی موږ سره د ښو اړیکو وعده هم کړې ده. تشکر. اگر باشه شاید خوب باشه، به خاطر از اینکه رئیس گفتن که از قبل ارتباط نبوده. اگر باشه خوب است. بیاییم که ما سوالا را یادداشت کردیم اینجا که فراموشم نشه. کتاب‌های کتابخانه عامه را از کجا خریداری میکنین رئیس و مسئله چاپ اینا چگونه است؟ ایران میشه که برای بینندای ما توضیح بدید. موږ چې کوم کتابونه خریداري کوو موږ د افغانستان د نشرانو څخه کتابونه خریداري کوو. یو دا چې د افغانستان د نشرانو سره څخه خریداري وشي او د زموږ نشران باید سپورټ شي، تشویق شي. دا زموږ د ملت یو فرهنګي مهمې ادارې دي او دا زموږ خپل یو غوښتنه هم ده د ټولو دولتي ادارو څخه چې دوی کله د کتابونو خریداري کوي کتابونه باید د افغانستان د نشرانو سره واخیستل شي چې دا تقویه شي. تشکر. حالا میم آخرین سوال ای که از زمان که شما آمدین به کتابخانه عامه چه تغییرات را آوردین در کتابخانه عامه بخصوص در قسمت تشکیلات ای اداره؟ لکه مخکې ما وویل متاسفانه په د تېرو 20 کالو کې کتابخانې ته هېڅ توجه نه ده شوي او کتابخانه ډیره انزیواته شوې ده او کوم تشکیل چې مخکې و د داود خان په وختونو کې کمونستانو دوره کې هغه تشکیل کم شوی دی. نو الحمدلله د الله فضل دی د امارت په راتګ سره لکه څنګه چې امارت په نورو برخو کې ډېر کار کړی دی. د کلتور وزارت هم یو خاص توجه لري د کتابخانې بخش ته. موږ چې کله دلته راغلو د ریاست لپاره موږ 15 کلن ستراتیژي پلان جوړ کړو
او همدارنګه یو جامع تشکیل مې لپاره جوړ کړلو او په دې باندې اوس هم کار روان دی. نو دې باره کې موږ سره د ریمورم تر ډېره حده پورې موافقه ښودلې ده او دوی ډېر خوښ شوي دي زموږ تشکیل نه چې هغه تشکیل موږ جوړ کړی چې کیدای شي هغه تشکیل ته د کتابخانې ریاست په څو کلو کې ورسیږي. هغه تشکیل دوی خپل کړي خو په تدریج سره به مخکې دې ځي. همدارنګه موږ د مؤسساتو سره تفاهم هم کړي دي. یونسکو سره کار روان دی. د هیرو مؤسسې سره تقریبا دوی یوه پروژه لري چې 3-4 کتابخانې ایجادوي په کاپیسا ولایت کې. په دې تفاهم باندې کار روان دی چې د راتلونکي میاشت کې کار یې بشپړ شي. او د شنتي مؤسسې سره د یاریو مؤسسې سره د یونسکو سره موږ تفاهمي لرو او د دوی په همکارۍ موږ ډېرې برنامې کارونه ترسره کړي دي. همدا شان موږ د مختلف فنونو سره تفاهمي هم کړي دي او په دې کار هم روان دی چې کتابخانې ته یو ډېر اساسي کار وشي. چون کتابخانه یعنی مغز د یو ملت دی. کتابخانه د تحقیق او تالیف خاص ځای دی او د کتابخانه باید وده ورکړي. متاسفانه موږ په خپل تاریخ کې ډېر کم تالیفات لرو چې تقریبا د بعض سروې له مخې 50,000 تالیفات افغانانو کړي دي او دا باید زیات شي. په هر کال باید په زرهاو تالیفات وشي او دغه ته باید ورسیږي. نو دا زموږ خواست د وزارت نه هم دی او د رئیس الوزرا نه زموږ یو خاصه غوښتنه ده. د شیخ صاحب امرمین هم د خاصه غوښتنه ده چې کتابخانې ته خاصه توجه وکړي. کتابخانه د یو ملت د علمیت او فرهنګ یو حقیقي تصویر دی او که چیرې کتابخانه پیشرفت ونه کړي موږ په علمي خاص پیشرفت وکړو هم یعنی د حساب وړ به نه وي. بسیار تشکر. چقدر خوب گفتین. کتابخانه یک جای بسیار مهم است. یک جای مهم است. ما به هر جای دیگه که توجه نداشته باشیم او قدر تاثیر نداره، ولی اگر در کتابخانه توجه نکنیم، فرهنگ کتاب و کتابخوانی را برای مردم رایج نسازیم، روز به روز ضعیف شده میریم. بسیار تشکر. اگر کدام پیام کدام گفتنی باقی مانده که امروی تلویزیون آریانا در خدمت شماست. زمونږ یو پیام غوښتنه ده د ځوانانو نه چې یعنی خاصا هغه علمي قدرونو څخه پوهنتون استادان او د پوهنتونو څخه د لیسو مرکزي ادارو څخه چې دوی خپل محصلین کتاب ته وهڅوي. لکه څنګه چې یو ماشوم مسجد ته ځي، مکتب مدرسې ته ځي، بیا پوهنتون نه فارغ شي، نو غوښتنه خو دا ده چې دی باید د کتاب ملګری وګرځي. خو متاسفانه د مطالعې ترویج د کتاب لوستل په افغانستان کې ډېر کمزوري دي. نو دې ته باید وده ورکړو. همداشان ځوان باید کتاب ولولي او چونکې موږ که چیرې غواړو چې اختراعات وکړو او تالیفات ولرو نو باید موږ خامخا مطالعه وکړو. بسیار زیاد تشکر. از اینکه وقت دادید. بسیار تشکر. شعبه مجلات. خب همه قسمی که دیدین ما به داخل شعبه مجلات هستم. ای که اینجا چه گپاز گزارشه بیننده باشین و در کنارم هم یکی از شخصیت‌های عالی، یک انسان بسیار اجتماعی خوش برخورد که ما چند دقیقه با اینا صحبت کردم قبلا پیش از اینکه گزارش داشته باشیم همراهشان یا مصاحبه بکنیم. واقعا مرا خوشم آمد. آقای فتح الله وافی آمر صاحب کتابخانه‌های عامه مرکز همین مسئولیت به عهده دارن. وقتتان بخیر باشه. بسیار تشکر از اینکه وقت دادید. تشکر. خوش آمدید. صفا آوردید. سلامت باشین. ما پیشتر گفتم بسیار خوش برخورد هستین. واقعا همی آدمایی که روشن فکر باشه، قلم به دست باشه، باز اینا خوبتر درک میکنن که گزارشگر کیست، در اجتماع چگونه برخورد بکنن. دقیقاً هم یک چیز. تشکر. شما لطف میکنید. چیزی که با شما در خدمت. بسیار تشکر. آمر صاحب چه مدت زمان میشه که شما اینجا چوکی آمریت کتابخانه مرکز به عهده دارید؟ ما تقریبا 4 سال میشه که آمدیم به صفت
آمر کتابخانه‌های مرکزی ریاست کتابخانه عامه کار میکنم. بسیار تشکر. موضوعی که بسیار زیاد مهم است، باور بکنین که در همقدر وقتی که ما مثلا رفت آمدم میکردیم به کتابخانه مرکز، شاید اینی موارد نمیفهمیدیم که اینا رو پرسان میکنم. در مجموع چند تالار داره کتابخانه مرکز؟ خدمت شما باید عرض بکنم که ریاست کتابخانه‌های عامه افغانستان که در موقعیت فعلی قرار داره، فعلا در تعمیر موجوده ما تالارهای مرکزی که اینجا داریم 7 تالار است. این تالارها در بخش‌های مختلف تقسیم شده و مطالعه کننده و مراجعین خاص خود می داشته باشه. ما تالار مطالعات عمومی داریم، تالار جراید و مجلات داریم، تالار افغانستان شناسی، تالار رفرنس، تالار زبان و ادبیات، تالار توزیع و یک مخزن کتاب داریم و خوشبختانه که در تشکیل امسال ما تالار اسلامیات هم که رسما اونجا گنجانیده شده. نام خدا، 7 تالار داریم دیگه. در مجموع میشه بخشی اطفال هم است. خب بخش اطفال. بله بله. در مجموع میشه بگویید که بچه یعنی تعداد جلد کتاب مثلا هست در 7 تالار یا هنوز معلوم نیست چگونه؟ دیتایی که ما داریم در مجموعه تالارها به شمول مخزن ما حدوداً 120,000 جلد کتاب. 120,000 جلد. مخزن گفتین، در مخزن هدفتان از مخزن چی است؟ اونجا چه کار میشه؟ او یک بخش جداگانه ای است که کتابی که مثلا ما خریداری میکنیم، کتابایی که کسایی کمک میکنن به شکل ایدایی و کتابخانه عامه ما اینجا میفرستند. او کتاب اولا تحت نظر یک هیئت بررسی میشه، قیمت گذاری میشه، تشریح میشه، و جمع مدیر مخزن قید میشه و از طریق مدیریت مخزن نظر به ضروریات، نظر به نیازمندی و تقسیماتی از او که مثلا این کتاب باید در کدام تالار ضرور است که باید روان شود، بعد از او کتاب از اونجا دوباره فهرست میشه، در شعبه کتلاک ما بخش بندی میشه و او کتاب روان میشه به تالارهای مختلف. بسیار تشکر. وفی صاحب، از کتابخانه های عامه مرکز بگویم چند سال میشه دقیقاً؟ یا هم از تاریخچه‌اش اگر کوتاه بگوین؟ تشکر. قسمی که شما و بینندگان عزیزم در جریان هستند، کتابداری و کتابخانه یک واژه جدید نیست در سرزمین ما. قدمت بسیار تاریخی و طولانی داره، ولی خوشبختانه زمانی که اولین بار کتابخانه به شکل رسمیش سرش بحث میشه که ما کتابخانه داشته باشیم، همزمان است با اصول استقلال افغانستان که شاه امان غازی تصمیم میگیرند که باید ما یک کتابخانه ملی داشته باشیم. چند جلد کتابی را خودشان و تعدادی از دوستایشان یک کتاب را جمع آوری میکنند در قصر دارالمان، در کنار ازی که اتاقی که اونجا نشریه سراج الاخبار چاپ میشه، در کنار از او یک اتاق اختصاص میتن به نام کتابخانه ملی. ولی با کمال تاسف اوضاع و احوالی که پیش میاد، شرایط کتابخانه به او ساز و برگش فعال نمیشه. ولی در سال 1310 زمانی که انجمن ادبی کابل تأسیس میشه، یک مقدار او کتابا و یک مقدار کتابای دیگه هم جمع آوری میشه و این زمان است که در مرکز کابل 2 کتابخانه عملا فعالیت میکنه، کتابخانه معارف و کتابخانه انجمن ادبی کابل. و خوشبختانه انجمن ادبی کابل در اولین گامش مجله کابل به چاپ میرسانه و در یک سال بعدش سالنامه افغانستان به چاپ میرسه. یعنی از ابتکارات انجمن ادبی کابل است و بعد از او تصمیم گرفته میشه که امورات اطلاعاتی و نشراتی افغانستان باید زیر یک چتر باشه. وزارت اطلاعات فرهنگ یا ریاست مستقل مطبوعات یا آن وقت
ارزی انجام میکنیم. زمانی که در سال 1318 ریاست مستقل مطبوعات تأسیس میشه، انجمن ادبی کابل کتابخانه‌اش متعلق به ریاست مستقل مطبوعات میشه و آهسته آهسته این روند همونطور ادامه پیدا میکنه تا اینکه در سال 1345 کتابخانه عامی افغانستان تحت شعار یا نام ریاست کتابخانه عامی افغانستان با شعار کتاب برای همه با یک جا شدن کتابخانه ریاست مستقل مطبوعات قبلی و کتابخانه وزارت معارف به نام کتابخانه عامه مسما میشه که از سال 1345 تا بال در امی تعمیر موجوده کتابخانه عامه عملا فعالیت داره. چقدر کوتاه یا مختصر، ولی یک رقم بخی امی کسای خودم با وصف از که ما از ژورنالیسم فارغ شدیم ولی تازه شد. یک بار دیگه که شما گفتین تازه شد. بسیار تشکر. کوتاه در مورد خود اهمیت کتابخانه اگر بر ما بگوین وافی صاحب از شما بشنویم. خب کتاب و کتابخانه تعریف های مختلف داره، ولی ما میخوایم که یک جمله بگوییم که کتابخانه در حقیقت مغز یک جامعه است. کتابخانه ها معمولا به خاطر توسعه و انکشاف استعدادهای یک جامعه، به خاطر اینکه ارتباط بدن نسل امروز با گذشته های ما، این کتابخانه عملا فعالیت میکنه. و چیز دیگه که باید خدمت شما و بینندگان عزیز شما عرض بکنم، همونطور که کتابخانه عامی افغانستان از سال 1345 عملا فعالیت میکنه، آهسته آهسته این کتابخانه ها رایش پیدا میکنه به ولایات، یعنی به شهر کابل محدود نمیشه. و ما عملا امروز 97 باب کتابخانه داریم در کابل، نواحی شهر کابل، 4 ولسوالی کابل و ولایت افغانستان که اکثرا ولایات ما ولسوالی‌هاش هم شامل از است که کتابخانه داره. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. صحبت‌های ما در امینجا ادامه بدیم مشکل نیست، یا هم در امی بخش این بخش هم یک مسئول داره، شعبه مجلات؟ بله. من قسمی که پیشتر هم خدمت شما عرض کردم، ما تالارایی را که داریم، هر تالار ما یک شخص مسئولی است که همیشه دروازه از را باز میکنه و من از مسئول دوستایی که اینجا میاین برای مطالعه، برای تحقیق کتاب در اختیارشان قرار میدن. و این شعبه که ما شما قرار داریم تالار جراید و مجلات است و اینجا آقای عبدالواحد قریشی مسئولی بخش هستند و خوب است که با اونا هم شما حرفایی رو داشته باشین و از زبان خودشان این موضوعات را بسیار تشکر. قریشی صاحب هم میبینیم، باز بعد از او دیگه سوالای ما را از قریشی صاحب میپرسیم. درست است؟ بسیار تشکر. مهربانی. در کنار ما قریشی صاحب هستند. ما تخلصشان بر ما وافی صاحب گفتن. چقدر خوب است که خودشان خود معرفی بکنن. سلامت. تشکر امیری صاحب. اسم من عبدالواحد قریشی است، مدیر مسئول تالار جراید و مجلات در کتابخانه عامی کابل. بسیار تشکر. اینجا شعبه جراید و مجلات بوده؟ بله صاحب. تا جرایدش جو نوشته نبود در دروازه؟ در دروازه چون لوحه سابقه است نوشته نبود، ولی اصل شعبه تالار جراید و مجلات است که در بخش اینم میامدم اینا سوال پرسان میکردم که ما خو برام یک 2-3 دقیقه که دیدم این کتابا را که از کدام سالها که در این کتابها سال نوشته است، اما این که در این کتابها چی است او را برای ما قریشی صاحب میگه. اما قبل از اون یک سوال کلی دارم قریشی صاحب که در امی بخش جراید و مجلات کدام کتاب ها نگهداری میشه؟ کدام جراید و جریده جراید جمع است؟ کدام جراید نگهداری میشه؟ بسیار تشکر امیری صاحب بزرگوار. ما در تالار اکثرا روزنامه دولتی و خصوصی، مجلات، نشریه، ماهنامه، گاهنامه، هفته‌نامه، هر آن چیزی که در کشور ما به چاپ رسیده و ما به او دسترسی پیدا کردیم، ما او را گرفتیم سالانه یا نظر به حجمش یا روزوار کلکسیون ساختیم و در اینجا نگهداری کردیم.
و بر علاوه از این مواد ما همچنان یک مجموعه از قوانین افغانستان هم اینجا داریم که حدوداً از سالهای 1340 و بعد تا فعلا قوانین یا جریده‌های رسمی دولتی که چاپ شده از طریق وزارت عدلیه ما اینجا پیش خود داریم. دقیقاً از کدام سالها در اینجا آرشیو شده؟ امیری صاحب بزرگوار، امو قدیمی ترین اثری که ما اینجا پیش خود داریم شمس النهار است که در تاریخ گفته شده که اولین جریده است که در افغانستان به نشر رسیده. دقیق. ما درس که می‌خواندیم وقت در ژورنالیسم فارغ شدیم، در یک زمانش باز روی امی اولین جریده صحبت‌های داشتیم که شمس النهار بود. همینجا پیش شما هست؟ بله امیر صاحب بزرگوار، جریده شمس النهار شما اگر در تصویرم گرفته بتانین اولین جریده است و در سال 1290 قمری که فعلا 1445 است، حدوداً 155 سال پیش این در افغانستان به نشر رسیده. 155 سال پیش. اینه دیگه شما ببینین 155 سال پیش کسایی که در امی اولین جریده چیز نوشتن اونا دیگه حیات نخواد باشن دیگه. فعلا دیگه امیر صاحب طبعا حیات اصلا نخواد نه که 100% نیستن دیگه. نیستن امیر صاحب. این صفحه اول نسخه اول جریده شمس النهار است و در اولین جریدهش اینجا چی نوشته است قریشی صاحب؟ یک مشخصه کوتاه از این نوشته است که مثلا مطبع یوم پنجشنبه 15 ذوالحجه الحرام سنه 1290 و دیگه بعض اموجی از قیمتش است که یک شعر نوشته است. هر سبزه که از زمین برآید، هر سبزه که از زمین برآید، بر وحدت تو زبان گشاید. کافش نیست اما ترس نی جانا ایش زیرمی رسمه صحیح گشاید. خب اگر سر از این گپ بزنیم شاید ساعت‌ها رو در بر بگیره. واقعا اما جالب است که این در کتابخانه عامه نسخه اولین جریده که در افغانستان به چاپ رسیده در سال 1290 قمری اینجا است. اگر شما دوست داشتین که در موردش بیشتر بفهمین باز بیاین کتابخانه عامه دیگه. همونطور از قریشی صاحب. بله. کتابخانه عامه که از نامش پیداست برای همگی باز است. بسیار تشکر. دیگه چی است که یاد خاطرات تازه بسازی؟ یاد خاطراتی که ما نبودیم دیگه قریشی صاحب. امیری صاحب بزرگوار، بعد از شمس النهار کلکسیونی که پیش ما از سراج الاخبار است. سراج الاخبار که در دوران مدیر مسئول از محمود ترزی بوده. دقیق است. و در سال 1290 هجری شمسی شمس النهار 1290 قمری است و سراج الاخبار 1290 هجری شمسی است که حدوداً 118 سال پیش به نشر رسیده. محتویاتش بگو اگر چیزی هست در اینجا ما هم یک رقم درس‌ها را تازه نکردیم، چیزی یادم مانده و چیز نمانده که مقصد مرا ملامت نکنه. امیری صاحب بزرگوار، در مورد سراج الاخبار تا جایی که ما معلومات کردیم و در موردش بعض مقالاتش داره خواندیم، سراج الاخبار در افغانستان میگن که بنیانگذار امی ادبیات معاصر افغانستان، یعنی بنیاد ادبیات معاصر افغانستان بعد از امی نشریه بعد از سراج الاخبار شروع شده که باز بعد از او همین علمای ما و شما بالای ادبیات معاصر کار کرد. و سراج الاخبار امیری صاحب خودش در هر شمارش که ببینه حتما یک بخش از ادبیات داره. شما اگر بتونین در تصویر گرفته بتونین، بعد از اینکه اخبار داخلی و خارجی به نشر میرسه یک بخش حتما در ادبیات است. در هر شمارش یک بخش ادبیات موجود است. بسیار زیاد تشکر. از شمس النهار باز محتویات داخلش دیگه مو سالها چیزی که بوده دیگه بعد شمس النهار هم بعض امی موضوعات عام دولت بوده و اخبار داخلی و خارجی همچنان داشته و بعض اعلانات ضروری که مثلا دولت یک اقدام میکرده یا یک کار میکرده به مردم هم باز یک استشهار اونجا نشر کرده. تشکر. دیگه مثلا از روزنامه ها چی هست؟ بعد از اینا که بیایم جناب امیری صاحب، روزنامه طلوع افغان است. روزنامه طلوع افغان از ولایت قندهار ما شما به نشر میرسه. البته روزنامه دولتی است، تحت ریاست اطلاعات فرهنگ و ولایت قندهار به نشر میرسه. فعلا هم نشرات دارن.
و اولین شماره از در سال 1300 هجری شمسی به نشر رسیده. بچه‌ها رسیده. روزنامه طلوع افغانی هم بعض چیزای شماره اول است مدیر و سرمحررش سالم محمد، محلش اداره قندهار است. هفته یک بار به روز چهارشنبه نشر و شایع می شود. اشتراک بعد از اصول رسید خزانه قبول می شود. همه امور تحریر به نام مدیر تحریریه به نام مدیر و سرمحرر فرستاده می شود. هر که آب از دم شمشیر خورد نوشش بود. محتویات طلوع افغان چی بوده قریشی صاحب؟ تا جایی که امیری صاحب ما روزنامه طلوع افغان در کتابخانه بعضی از شماره‌هایش که ما خودم دیدیم، بعضیش هم مراجعین میان پرسان میکنن طلوع افغان دارین، سالهای مختلف میبینن. طلوع افغان هم مثل امیر روزنامه‌های دیگه تنها روی اخبار یا وضعیت کشور گپ نزده. در طلوع افغان هم موضوعات ادبی است، موضوعات تاریخی است، مقالات علمی هم چنان موجود است. دیگه درباره زندگی نامه بعض از شاعرها و بعضی از علمایی که در افغانستان بوده یا بعضی از بزرگان علم از دیگه کشورها بوده معلومات درباره. یعنی از تمامی بخشا گنجانیده شده دیش. مشخص روی یک موضوع نبوده. مشخص تنها اخبار نیست. بله. در تمامی موارد اینجا شما ببینید پشتو یعنی یک بخش ادبی است، یک مقاله ادبی سرش. درست. بسیار تشکر قریشی صاحب. خوش شدم از دیدنتان. سر این جراید جدیده ها که گپ بزنیم شاید ساعت ها را در بر بگیره. واقعا امیری صاحب. و این کتاب هایی را که میبینین شما تصویرها را هم دیدین در جریان صحبت های ما و قریشی صاحب از سال 1300 به این طرف است نه؟ از سال 1300 به این طرف. از 1300 به اون طرف نیست نه؟ یعنی پیش از 1300. پیش از 1300 خواهی دو نشریه که پیش ما است فعلا سراج الاخبار و شمس النهار است نه که اینا بسیار قدامت بیشتر. بعد از او از 1300 جدا از اونا گفتم. جدا از اونا این کتاب های دیگه کس نه؟ نه 1340 خو نه 1341 خو پسان است. امیری صاحب البته در مورد از این کتاب ها یک توضیح مختصر از ولایات هم در اینجا یک توضیح مختصر بدیم که این کتاب ها امیری صاحب هر روزنامه‌ای که به نشر میرسیده چاپ میشده فکر کنین روز یک شماره در کتابخانه یک سال مکمل از اینا یک دانه نگاه میشه تا آخر سال باز اینا به شکل کتاب جور میشه. صحیح. یعنی هر مجله که هر چاپ میشه این ما مجموعی از اخبار را کلکسون میگیم. مجموعی از اخبار. این رو ببینید یعنی یک شماره از اینا جمع شده آخر سال دوباره اینا به اساس شماره ترتیب شده و به شکل کتاب دوخته شده. درست. چقدر خوب است که اینجا باشه دیگه. چیزی که در وطن ما گذشته در اخبار چاپ شده بالاخره اینجا کلکسیون میشه. باز جدا از این در آرشیو ملی هم بله مثل از این که مثلا از روی شمس النهار چاپ شده بود در کتابخانه عامه که اینجا هستیم فعلا و اصلیش باز در آرشیو است. فقط می شمس النهار اصلیش در آرشیو است که ما نداریم، کاپی داریم و دیگه تمام آثار ما اصلی است. بسیار تشکر. بخیر باشی. دین قسم جایی که میای یک رقم تو یک رقم میری و گذاشته که چی بوده نه آدم هم میبره. بله واقعا نمیره که چی بوده و چی شده. این حالا باز آیا از دوران ما هم به همین شکل کلکسیون میشه نمیشه که باز در آینده ها مردم ببینن؟ طبعا میشه امیری صاحب. همین شعبه روزنامه که چاپ میشه به نشر میرسه. فعلا خب فکر کنم که هفته 4 روزنامه چاپ میشه. یک روز بعد است، یک روز دیگه شما آنلاین در سایت ها میره. ما اینا رو جمع کرده رئیسیم. فعلا هم ما جمع کرده رئیسیم. آخر سال ما اینا رو تکمیل میکنیم به اساس شماره و کلکسیون های تازه میسازیم. شما اگه متوجه باشین اینا سعی کنین اینا کلکسیون های تازه سال 92 93 و 95 98 97 اینا کلکسیون هایی است که در می آخر از می روزنامه جمع آوری شده و کلکسیون تهیه شده. خوش شدم از همچنان. بسیار تشکر. سلامت باشید. با من خیر باشید. وقت شما خوش. تالار مطالعه عمومی.
این هم تالار مطالعه عمومی که میگن. نام خدا از امی قسمت که کتاب ها است تا به او طرف. در هر قسمت یک چیزک است، یک بلک است، یک نشانیگک است. از او قسمت تاریخ شرق میانه، تاریخ غوریان، تاریخ آفریقا، تاریخ امریکا، تاریخ قاجاریت. تاریخ گفتم آمیانک، باز من نگوین که چرا تاریخ گفت تاریخ نگفت. در اصل باید تاریخ گفته شود. کتاب ها زیاد است. ما هم که اینجا تو بلند گپ میزنم که کسی نیست. چوکی ها بسیار چوکی های مقبول و مفشن، میز بسیار مقبول، فضای بسیار گرم، فضای بسیار آرام. اما خیلی ناراحت شدم، خیلی جگرخون به این شدم که یک نفر نیست حداقل اینجا مطالعه کنم. این که مشکل در کجا است؟ باشه دیگه که باز یک رقم گپ‌های ما باز این طرف موضوعات دیگه نرم، میمانیم موضوعات برای بزرگا. همراه مسئول امی بخش یا مدیر تالار مطالعه عمومی میخوایم صحبت بکنم. فکر میکنم که یکی از کسایی که بسیار وقت میشه که در اینجا ایفای وظیفه میکنن. السلام علیکم. صحت شما بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ شکر. فامیلا دوست همگی خوب هستن؟ بخیر میبینیم. مزاحم نباشم سر. خواهش میکنم. بسیار تشکر. مهربانی. شما بشینین، ما خب بیازو. اما گزارش ما قسمی است که در روی سرک ما هستیم، در داخل دکان ما هستیم، در داخل دفترها ما هستیم، در هر جایی که میریم بسیار کم اگر ما شتگی باشیم ما عادت کردیم. خوبه. بسیار تشکر، بخیر باشین. در امو قسمت نوشته است که محمد ولی آصف مدیر تالار علوم، اما اونجا مطالعه عمومی بود، اینجا تالار علوم است. اینم خواهد پرسان کردیم. خسته نباشین. بسیار تشکر از اینکه با پیشانی باز ما را پذیرفتین. چند سال است آصف صاحب که اینجا وظیفه اجرا میکنین؟ منتها یک رقم شما را خنک گرفته با وصف که دیگه چیزا آمد، منتها اون طرف فضا گرم بود. نه گرم هستم، نمیبینی کلکین واز است. ما تقریبا 35 سال میشه که در کتابخانه ما وظیفه اجرا میکنم در بخش‌های مختلفش. که آخرین وظیفه ما به حساب فعلا مدیر نمی تالار هستم. تالار علوم است یا به حساب از این چون که تالار کلان بود و مراجعین زیاد داشت در سابق، این به نام تالار عمومی میگفتن. عمومیش به حساب از اون بخشی از اون گپ گرفته شده، اما به حساب تشکیل یا به حساب تالار علوم است. بسیار تشکر. 36 سال گفتین همیشه ایفای وظیفه. بله 36 سال. 36 سال پیش کتابخانه های عامه وطن ما، به خصوص همین مرکز که شما همیشه هستین، کتابخانه مرکز بگویم، کتابخانه عامه مرکز، 36 سال پیش چی رقم یک کتابخانه بود؟ 36 سال پیش هم به اینمی شکل بود، به اینمی دیزاین بود، به اینمی کتابا بود. منتها مراجعین فرق میکنه. 36 سال پیش مراجعین زیاد داشت کتابخانه، خصوصا کتابخانه عامه محل تجمع یا محل گرد آمدن تمام اهل خبره معاصر افغانستان بود. مثلا استاد خلیلی در اینجا رفت و آمد داشت، کوزاد صاحب در اینجا می آمد، عبیبی صاحب در اینجا می آمد، استادای سرشناس مثلا صوفی صاحب اشقری همیشه می آمد، ایدری وجودی خودش همیشه بود، رازق فانی، اکثر شعرهای ما کلش در اینمیجا به حساب تجمع میکردن. در اینمی تالارا هر کدام داشتهای خود میخواندن و به یکی دیگر میشنویدن، یکی از دیگر نقد میکردن و دیگر میکردن. به حساب عموما محل تجمع در پالوی سایر مراجعین ما محل تجمع علما و فضلای شهر کابل بود. حتی از ولایات می آمد به حساب شاعران و نویسندگان به نام که در کابل می آمدن، باز سراغ میکردن که بریم به حساب این مرجع فرنگی از این کجاست. عموما باز محل تجمع همین مردم در کتابخانه آمد. امی کتاب است که شخصیت می سازه. چقدر شخصیت های مطرح را امینا ساخت که شما نام گرفتید. بله. امی کتاب است که آدم هم می سازه.
اینمی کتاب است که به حساب مایه تمدن است. خب به حساب کتاب و کتابخانه گفتن که اگر کتاب و کتابخانه را نگوییم که ایجاد کننده تمدن است، اما این را گفته میتونیم که تسریع کننده تمدن است. یعنی می تمدن بشری را که تاریخش تا امروز برای ما و شما مانده که میگیم به حساب از 5000 یا 4000 مستند میگیم، از بر نهرین میگیم، از تمدن آشور و کلده میگیم، کلش به برکت اینمی کتاب و کتابخانه ما گفته میتونیم. اگر کتاب و کتابخانه نمی بود امروز ما دیگه با ثبوت و با اطمینان سر گذشته تاریخی به حساب قدر دقیق گفته نمیتونستیم. کتاب و کتابخانه است که کشور و اطلاع ترقی میرسانه. تمام کشورهایی را که ما امروز میبینیم در سطح بلند اقتصادی قرار داره یا در سطح بلند نظامی و سیاسی قرار داره، کلش از راه مطالعه و از راه علم و از راه دانش به این مرحله رسیدن. همیشه به کتاب رسید. همیشه به حساب در پالوی مادیات یا اینمی کتاب و اینمی علم و دانش است که به این مرحله رسانده. بسیار تشکر. بخیر باشین. از اشقری صاحب نام بردین، از وجودی صاحب نام بردین، از شاعرای مشهور دیگه ما نام بردین. یعنی امروز برای همه شاعرها و نویسنده‌های ما اینا الگو هستند و از امی کتابخانه عامه اونا هم استفاده کردن دیگه. بله. در پالوی شاعرها به حساب استادای پانتون کابل، استادای مطرح، حتی بسیاریش میگفت که خانه دوم ما کتابخانه است. این در هر روز یک چکر می آمدن به حساب بعد از اینکه از پانتون فارغ می شدن، از درس فارغ می شدن، از این مسیر که میگذشتن حتمی اکثر به کتابخانه می زدن که استادا زیاد است دیگه. فعلا به حساب مثلا استاد استانکزی بود، استاد جلال بود، استاد ودیر صافی بود، استاد چندین استادای دیگه است کار یک تعدادشان از نام ما رفته. این استادا عموما جایگاهشان در کتابخانه بود. هفته 2 روز 3 روز حتی روزی که تیر هم میشدن اگه کار هم نمیداشتن یک چکر در کتابخانه مدر آمدن می تالا را دیده پس به آمدن میرفتن. تشکر آصف صاحب. ما واقعا شخصم بگویم برای بعض جوانای ما که این صحبت‌های آصف صاحب باز یک بار دیگه هم شما بشنوین که چه کسایی را نام بردن که امی کتابخانه، امی کتاب، امی فضای آرام، امی مطالعه اونمو مردم را رسانده بود. به هر صورت حالا متاسفانه که ما دیدم یک نفر هم در اینجا نبود که مطالعه بکنه. آصف صاحب نسبت به گذشته حالا کمتر شده گفته شما دیگه. خب نسبت به گذشته که واقعا کمتر شده، اما به حساب فعلا در این فصل که ما شما قرار داریم عموما رخصتی های پانتون و مکاتب است. در این فصل در سابق هم مراجعین ما کمتر بود، اما در مجموع از نسبت به گذشته مراجعین ما کمتر است. یک علت از این که ما شما میتونیم به حساب بیان کنیم، هر زمانی که اگر در کتابخانه ها رنگ و رونق می داشته باشه، مراجعین زیاد می باشه، کتابخانه ها پر جمع و خروش می باشه، این شما بفهمین که در او کشور تحصیلات عالی و تحصیلات مکاتبش در سطح بالاست، از کیفیت خوب برخورداره. اما زمانی که کتابخانه به رنگ و رونق بود، کتابخانه کم مراجعین، بفهمه که تحصیلات در او کشور زیر سوال است، که یکی از دلایل عمده تحصیلات عالی و تحصیلات معارف ما به حساب دمو معیار دمو کیفیت بالاش قرار نداره. همین دل درد ما خب بسیار زیاد است آصف صاحب، دیگه چی بگوییم؟ خیر باشه. گپا زیاد است. بسیار تشکر. بیا که یک دقیقه که اینجا ببینم. ما جوان هستم، مرا قضیات ضعیف فکر نکنید. من تا می کمره کم یک رقم بیال شد. چرا دیگه تو در جوانی کار تو بیال هستی؟ خیلی ما چی بگوییم دیگه؟ امیر روانی قربان محبتتان. امی شکل گزارش ما یا فرمتش بگوییم یا ساختارش بسیار هم دوستانه و اجتماعی است. آصف صاحب به او دلیل ما هم با لبان پر از خنده گاهی وقت صحبت میکنم که قربان خوبه. بسیار تشکر. در کتابخانه علوم اجتماعی امی تالارش چقدر کتاب است فعلا؟ کتاباش محتویاتشان چی است؟ چند جلد کتاب؟ 20,000 جلد کتاب ما ثبت داریم که هست. در می تالار ما 20,000 جلد کتاب مختلف است. در مورد علوم است، علومی که در می تالار جا گرفته. بازی هر کدام از در کتابخانه نظر به استانداردهای جهانی، استانداردهای بین المللی، سیستمایی است که کتابخانه به او خود تنظیم میکنه کتابای خود. که در کتابخانه ما سیستم DDC استفاده میکنیم که از DDC به حساب یعنی کتابا رو تنظیم کنیم کلش به حساب هر قدر که بخواید در عمق موضوع بری جای داره.
اینمی راسته کلش کتابای تاریخ است. اون راسته دیگه که میبینی از اول شروع کردیم شلف اول کتابای عمومیات است که در یک موضوع مشخص که نباشه حضور در بخش عمومی. بعد از اون کتابای فلسفه و روانشناسی است، بعد از اون کتابای ادیان است که دین مبین اسلام هم در میجه کتاباش میاد. بعد از اون باز کتابای جامعه شناسی است که شامل سیاست است، اقتصاد است، حقوق است، تعلیم و تربیت است. باز پشت از اون کتابای ساینسی میشه که فیزیک است و کیمیا است و بیولوژی است. این متمایل تا بخش تاریخ و جغرافیا. تصویرها را میبینن وطندارای ما. آصف صاحب در اینجا از تمامی بخشا است. اینجا تمام علوم است. همین نو بخش علوم که برات یاد کردم، مثلا در کتابخانه ها به این سیستمی که ما استفاده میکنیم تمام علوم به 10 دسته تقسیم شده. که اول از اینکه از 3 شروع میشه کتابای بخش عمومیات است، دومش 100 فلسفه و روانشناسی است، سومش به حساب 200 کتابای ادیان است که دین مبین اسلام هم کتابش نمیشه است، دیگه 300 بخش جامعه شناسی است، 400 بخش زبان است که زبان در این تالار نیست، گفتیم کتابای زیاد است، به اون تالار علایده داریم. 500 دیگه بخش علوم ساینسی است، فیزیک است و کیمیا است و ریاضی است. 600 علوم تطبیقی است مثل انجینیری، طب، زراعت. 700 هنرهای زیباست که فن عکاسی و سپورت و یعنی معماری یاد هنرهای زیبا میاد. 800 بخش ادبیات است که اونمون بخش ادبیات و زبان ما در اون تالار دیگه است. 900 بخش تاریخ و جغرافیا است. خدا اینم تو مثل شما را یک آدم کار است که اینجا باشه که دیگه کس بشد کار شما رو نه. والا در کتابخانه خب واضحا و دقیقا همین تو گپ است. خب بسیاری کسایی که میای برای ما مراجعین ما میای کلگیش با معیارهای پرسان کردن کتاب عادت وارد نیستن. تو یک مشخصات کتابو برات گفتن نمیتونه که تو مسابقه اونمون که مثلا میای میگه برای ما یک تاریخ بده که نوشته غلام محمد غبار باشه در مورد افغانستان. ایره اون نمیفهمه به حساب در 100 تا اگه یکیش هم تو بگه، یکیش میگه به حساب تاریخ معاصر افغانستان رو بده، یکی میگه تاریخ افغانستان رو بده که از قدیم گفته باشه تا بالا، یکی میگه یک کتاب غبار رو بده. یعنی سه تا 3 موضوع شده. اینا رو با تو نظر به چیزت میفهمی که برای از کدام کتاب بدی، یا با مثل از دیگه کتابایی است که یک نام میگیره یا یک عنوان میگیره. در کتابخانه عموما با 3 دسته همین کتابا و موضوعات تعیین بسته میشن. یکی به نام مؤلف است، نویسنده است که ما کتاب به خدمت مراجعین میتیم، یکی به نام عنوان کتاب است که یا شناسایی استاندارد کتاب، و سوم موضوع کتاب، نویسنده، عنوان و موضوع کتاب. از این 3 شناسه ما به حساب کتاب تنظیم میکنیم برای مراجعین به حساب در اختیارشان میگذاریم. آصف صاحب یک موضوع خیلی کوتاه که همین موضوع آنلاین، اگر به دید شما مثلا آنلاین باشه که کسی بر شما پیام کنه و در دسترس باشین، اترا میشه که مثلا برای شما سافت روان بکنین یا ما باید در گذشته ای کار میکردیم اما چون که نشد خوب او گپ جدا سوره میمونیم. فعلا یکی از برنامه‌های کتابخانه عامه همی است که ما باید با سیستم آنلاین خود عیار بسازیم دیگه، چرا که در کل دنیا حالی این معمول شده. یکی از ضروریات است دیگه، یک نفر به خاطر مطالعه یک کتاب نیست که ساعتا بیای منزل بزنه و در کتابخانه از موبایل خود سرچ میکنه و کتابخانه کتاب این چون یک پروسه بسیار پرهزینه است، یک پروسه وقتگیر است، تو کار است که به حساب ما در 1 سال و 6 ماه اقا نمیتونه. اگه سرازی برنامه‌ریزی کنیم شاید تا 5 سال و 10 سال کتابخانه عامه ما بتونه که یک کتابخانه آنلاین هم باشه. همین منابعی را که ما داریم به اختیار مراجعین خود از راه دور هم بگذاریم. کاملا بجا. عالی. زنده باشی. لطفت خوش شده شما. اما قسمی که دیدین در سر دروازه نوشته بود که تالار افغانستان شناسی. چقدر درباره کشور ما معلومات داریم؟ چقدر معلومات داریم؟ چقدر میفهمیم؟ چقدر آگاهی داریم؟ از این بچه اگر میال پرسان بکنیم شاید 1% هم معلومات نداشته باشه و به این دلیلش همی است که ما مطالعه نمیکنیم. خروتی صاحب مسئول امی تالار افغانستان شناسی هستند. خود اگر معرفی بکنین خروتی صاحب خیلی خوب میشه. ما تخلصتان به یاد داشتم. بس من رحیم مسافر خروت د افغانستان شناسی څنګه مسئول په دغه شوبې کې معاصر تاریخ، معاصر اثر، معاصر ادبیات د افغانستان په مورد کې چې لیکل شوي دي په دغه شوبې کې د وتک د دورین را پدې خو په دغه شوبې کې
چې دغه شوبې کتابونه 2000 جلد کتاب موجود دي پکې او کلاسیک تاریخ دغه شوبې تالار مطالعه کې کلاسیک ادبیات په شوبه د ادبیاتو کې او روانشناسی دین او هغه فلسفه دغه شوبې څخه خپل شوی دی. بسیار تشکر. خب تاریخ معاصر گفتین، بعضی موارد دیگر و چند بخش شده که گفتین از اینجا کشیده شده در دیگر بخشا بود تالار برده شده. از خاطر زی کشیده شده که جای کمبودی جای است. درست. یعنی ما کتابه انیمل پلان ما داریم که تقریبا در کارتن است که 2200 یا 2300 جلد کتاب ما در کارتن داریم که سر شلپا و خودتان می‌بینید که ماندگی است. یعنی ما خاطر کمبودی جای از این شعبه کم شده. یعنی در امی تالار افغانستان شناسی در مورد مکانها، در مورد شخصیت‌ها، در مورد شخصیت‌ها، در مورد شاعرها و نویسندگان، یعنی سیاسی اگر باشه، اگر چی باشه، اجتماعی باشه، نظامی باشه، و در مورد عنعنات افغانستان، در مورد سیاست افغانستان، در مورد تاریخ افغانستان، در مورد ادبیات افغانستان، یعنی از دوره وتک به این طرف دیگه موجود است. بسیار زیاد تشکر. خود شما هم از دیر وقت میشم؟ تقریبا این سال 40 سالم است و نام خدا چی میشم، یعنی مای حمل تقاعد میشم. خوشبخت هستین که در راه علم و دانش و کتابخوانی و مطالعه سر و ریشتان سفید کرد. زنده باشید. تشکر از شما و تشکر از بینندگان عزیز خود. شما بسیار خدمت کردید. زنده باشید، جور باشید. باید پاس داده شود به خدمت‌های شما. شکر الحمدلله، هر چیزی با ما میرسه و خلاص آماده هستیم. بسیار زیاد تشکر. هنوز هم ما فکر میکنم اگه خودت تقاعد هم ندن، نام خدا به شیمه گپ میزنی که چند سال دیگه هم میتونه که یعنی سندم 64 است و یک سال دیگه هم مانده که به 65 که یعنی حساب زو تقاعد نمیکنم، به حساب کارتگردگی تقاعد میکنم. 40 سالم پوره میشه. خودت دیگه شاید تو موضوعی نباشه که در مورد افغانستان نفهمی. خب اگر چیزی کم و زیاد به خاطر که همیشه سر کارت که تمی کتاب. زنده باشی بدر شما. بسیار خوش شد. تشکر از شما. با عزت باشید. بسیار تشکر. خدا حافظ. آهسته آهسته نزدیک میشیم به پایان گزارش ویژه ما از کتابخانه های عامه، مرکز کتابخانه های عامه. در اینجا نوشته سیاه و سفید حقایق تاریخی از چشمانداز تصویر، جلد اول. معمولا در هر جایی که گپ تاریخی باشه یا از تاریخ بس بکنیم یا از گذشته بس بکنیم، باز میگن که هم تاریخ ما را که بخوانیم که ما کتی که دیگه خود جور نامدیم، یکان گپکا از شما شاید شنیده باشیم. اما بیاییم که اگر همین گپ هایی را که میگن که در گذشته ما یکی که دیگه ما جور نمیامدیم درست هست یا نیست، به خاطر از اینکه خود ما بفهمیم که آیا همون یک چیز بوده نبوده، تاریخ باید مطالعه بکنیم. یکی دو خط مطالعه کردم، منتها کسایی که به مطالعه عادت نداشته باشه با زود سردرد میشه. ما بسیار کم مطالعه دارم، زیادم نمیشه به خاطر که جنجال های زندگی زیاد است. دیگه به هر صورت کتاب یار است، کتاب رفیق است، کتاب یار است، کتاب همدم است، اندیوال است، اندیواله که سرش قارم شویم، یک جای بندازیمش در خانه، دلماری بانیمش، خاک سرش بشینه، یعنی در هر حالتش از ما خفه نمیشه. باید یک رفیق است که گمش که یک جانانه رفیق است. به هر صورت این هم بود گزارش ما از وضعیت کتابخانه های، از مرکز کتابخانه های کابل بگوییم یا مرکز خود گفتم. خدا کنه که بر شما قابل قبول بوده باشه. مرکز کتابخانه های عامه.
تا فردا و یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشیم. خداوند یار و نگهداره همه ما.